سلام، شما میسا هستم و خوش اومدین به یک درس بسیار جذاب، جدید و عالی دیگه که من اگر الان شروع بکنم بهتون بگم موضوع درس جدید و درسایی که بعد از اون میخوام براتون آماده بکنم چیه، همین الان میگین این دقیقا همون چیزیه که دنبالش بودم. حالا همیشه من وقتی که یه سری درس ها رو بهتون میدم که توش مکالمه بین فرد A و B وجود داره، بهتون میگم یه کسی رو پیدا بکنین، مثل خواهر، برادر، دوست، مادر، پدر، که بیان بشینن و اون مکالمه کوتاه باهاش تمرین بکنین. مثلا توی انگلیسی در پلی لیست انگلیسی در شرایط و موقعیت مختلف که بهتون شاید بیشتر از 50 تا موقعیت مختلف معرفی کردم و جمله های پرکاربردش رو یاد دادم. مثلا وقتی میخواین تو رستوران غذا اوردر بدین چی بگین، میخواین کافی اوردر بدین چی بگین، میخوام ناخونامو درست کنم، لیزرمو، موهامو کوتاه کنم، چه میدونم برم یه چیزی رو ریترن بکنم، لباسم خراب شده چجوری برم بگم. تو همه اون درس ها من جمله های مکالمه رو باهاتون کار کردم و بهتون گفتم اینو بگین، این جمله رو اینجوری بگین، و بعدش ازتون خواستم که یه کسی رو پیدا بکنین که بیاد بشینه جلوتون و باهاش اون مکالمه رو داشته باشین. مثلا من بشم فروشنده یه مغازه، شما بشین مشتری که مثلا اومده لباسش رو پس بده. ولی من نشستم زیر فکرم کنم شاید خب یه ذره حالا میدونیم دیگه ما چه جوری میشه، مثلا تنبلیمون بیاد نریم یکی رو پیدا بکنیم یا مثلا یادمون بره یا کسی در دستمون نباشه، و خب این موقعیت هیچ وقت براتون پیش نیاد که اون مکالمه رو تمرین بکنین. واسه خاطر همین چرا اون فرد من نباشم؟ یعنی به جای اینکه برید دنبال یکی بگردین، تو همین درس امروز آقا من باهاتون صحبت میکنم، شما با من صحبت بکنین، چی از این بهتر؟ مدل درس چجوریه؟ مکالمه هایی که با هم انجام میدیم، یعنی جملاتی که میگیم، تو دو تا رنگ براتون میاد، یکی رنگ زرد، یکی رنگ آبی. خب به عنوان مثال من برای درس امروز موضوع اوردر دادن غذا تو رستوران رو انتخاب کردم. فرد A رنگ آبی هستش که جمله رو شروع میکنه که من شروع میکنم، و زرد رنگ شما هستین. حالا چه جوری ما این مکالمه رو انجام میدیم؟ من شروع میکنم به حرف زدن، شما جمله منو با آبی زیر تصویر میبینین، هر جا که جمله‌ام تموم شد و منتظر شما بود که جواب بدین و نوبت شما بود که جواب بدین، شما جمله زرد رنگ رو می‌بینین، از روش می‌خونین و انگار دارین با میسا اون مکالمه رو تمرین می‌کنین. بعد از اینکه مکالمه کامل تموم شد، جاهامون عوض میشه. یعنی الان توی این شرایط شما میشین آبی، من میشم زرد. شما شروع می‌کنین و من جوابتون رو میدم. اوکی؟ پس تمامی جملاتی که توی مکالمه قرار هستش به کار ببریم این زیر میبینین با دو رنگ آبی و زرد. و من وقتی میخوام شروع کنم بهتون میگم بچه ها الان من آبی هم، شما زرد، و شما منتظر زرد میشین تا جوابمو بدین. همونطور هم که گفتم درس امروز در رابطه با اوردر دادن غذا تو رستورانه، چون یک موضوع بسیار پرکاربرده. شما چه مسافرت برین، چه تو کشور انگلیسی زبان زندگی کنین، چه هر کاری که بخواین بکنین، لازمه که بلد باشین چه جوری غذا اوردر میدین، مهمه. واسه همین موضوع رو انتخاب کردم. و قبل از اینکه درس شروع بکنیم، اگر که دکمه قرمز سابسکرایب روش کلیک بکنین، زنگوله بغلش رو هم بزنین، شما همیشه اول نفر خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینین، لذت میبرین و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرین. بقیه راه‌های ارتباطیمون هم این گوشه دارین میبینین، داخل تلگرام عکس تخته اگه داشته باشین، فایل پی دی اف یا هر چیزی مربوط به اون درس رو میتونین داشته باشین، و داخل اینستاگرام هم که میتونین از اخبار ساعت بندی شده و انگلیسی در یک دقیقه استفاده بکنین. من چون این ویدیو این درس اول هستش، توضیحش رو بهتون دادم، از درس بعدی دیگه توضیح رو نمیدم. شما میدونین که زرد آبی چه جوری باید جواب بدیم. اوکی، بریم سراغ درس امروز. Are you ready? Let's get into it. Hi, how are you doing this afternoon? Doing great, thanks. My name is Sally and I'll be your waiter today. Can I start you off with something to drink? Sure, and are you ready to order or do you need a few more minutes? Grilled tuna with mashed potato. Great! And would you like fries, mashed potato, onion rings, or salad for a side? House salad or Caesar salad?
Now, what kind of dressing would you like? We have ranch, Italian, blue cheese, and house dressing. I'd say blue cheese. That's my favorite. Would you like anything from our beer or wine menu? Alrighty, I'll be back with your iced tea in just a few minutes. Take the stairs, it'll be down the hallway on your left. Here's your fresh iced tea and your food will be ready shortly. Here you are, enjoy your meal and let me know if you need anything else, okay? Everything's okay? How was your food? Perfect, would you want me to get you anything else? Here's your bill. How would you like to pay, cash or credit? Thank you so much. Enjoy the rest of your day and come back soon. I'm great. How about yourself? I'll have iced tea, please. Yes, what's today's special? Not a big fan of tuna. I'll have the tomato soup to start and the roast beef. Salad, please. House, please. Which one would you recommend? Then I'll go with that. No thanks, I'm good for now. Sorry, where's the washroom? Thanks. Everything was really good. I loved the beef. So juicy. Oh no, thanks. I'm soft. Can't even finish my iced tea. Can I just get the bill, please? I'll do credit, please. اینا از درس امروز. امیدوارم که لذت برده باشین. همونطور که دیدین دو بار مکالمه تکرار شد. یه بار من آبی بودم شما زرد، یه بارم شما آبی من زرد. این مکالمه رو تکرار بکنین هر وقت که این ویدیو خیلی ویدیو خوبی، یعنی این درس و درس‌های بعدیش درس‌های بسیار خوبی خواهند بود، چون دیگه شما احتیاج ندارید به کسی دنبال کسی بگردین و پیداش بکنید. هر موقعی که احتیاج پیدا کردین آقا من مکالمات تو رستوران رو می‌خوام یه دور دیگه گوش بکنم یا تمرین بکنم، این ویدیو رو پلی بکنین با من تمرین بکنین. اگر که کسی هستین که توی رستوران کار می‌کنه، خب جمله‌های آبی به دردتون می‌خوره. اگر که به عنوان یک مشتری میرین توی رستوران، جمله‌های زرد به دردتون می‌خوره. در هر صورت این مکالمه رو تمرین کردین، هر جا هم که احساس کردین لغتی رو اشتباه تلفظ کردین یا هر چیزی، چون من دو سر مکالمه رو بهتون گفتم، میتونین اشتباهاتتون رو برطرف بکنین. امیدوارم که از این درس جدید و جذاب لذت برده باشین. حتما ازتون میخوام موضوعات پرکاربرد مثل موضوع درس امروز رو حتما این پایین برامون کامنت بذارین تا من درسای بعدی رو با توجه به نیاز شما آماده بکنم. و مرسی از اینکه همیشه از ما حمایت میکنین، لایک میکنین، کامنت میذارین، لینک ویدیوها رو از بالا برمیدارین و با دوستانتون به اشتراک میذارین توی فضای مجازی. این کار برای ما خیلی ارزشمند هستش و باعث میشه دوستان دیگرتون تو سرتاسر دنیا که تا حالا ما رو ندیدن، از دروسمون استفاده نکردن، با ما هم آشنا بشن و بتونن از این دروس رایگان استفاده بکنن تا زبانشون رو تقویت بکنن. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon. Bye bye.